آب همون تازه کن شاست دل تو آور Florencia.
کیا مامان نگاه کن خیلی خوش آمدید. نظرشون عوض نشده قبل. کالجی I'm
بریم یکم جلوتر بابا اون عکس بگردن آب همون تازه کن شاز دو آور شربتش شاز دو آور شربتش یار بابا یعنی خدا شنام بابا همه یار بابا کل بسته بابا سر میخه من خودم میدوزم یاله من سر میخه من خودم میدوزم هر کی بشه زن قاقم مثل گل میدوزم هر کی بشه زن قاقم مثل گل میدوزم یار بابا نه خدا شراب بابا یار بابا کل ماشاءالله خواهر عروس خب عزیزای دلم Baba,